والا وقتی بد میگن من جگرخون نمیشم برای خود، بر از این جگرخون میشم که هنوز وطن برای کار زیاد نیاز داره. سعی کنین ما ناملایمت ها را که در کشور میبینیم به جای خنده، به جای ریشخندی، یک دفعه گریه کنیم در دل خود. مثلا میمانند که یک کسی از زیر چوکی چرخکی تیر میشه، از دروازه چرخکی بلد نیست، دیگه قط خنده میکنم او جشن که میایه که این هم وطن ما را موتو یاد داده نتانستیم. مرا هم تو یک هتل لوکس ببریم ایران میمونم چی رقم استفاده کنم، چون ندیدیم از چی بفهمم. ما باید دل بسوزانیم که یک هموطن ما در یک دوردست افتیده و موضوع هیچ نوع آموزش برش ندادیم، به جای از اینکه سر از زورش خندی کنیم. و این سوالی است که ما از خود باید بکنیم. من کسی که در مرکز افغانستان درس میخونیم، در پانتون زمینی درس برای ما فرام شده، ما چقدر برای تربیت او هموطن ما که در دوردستا افتیده ما برش چقدر کار کردیم. اگه او مشکل داره ما شرم کنیم، اگه او نمیفهم استفاده از